داشتم که اسمم تصادف کنه، ولی بعدش دیگه هیچ یارو پیش نرم دیگه، فکر کنم باید نرم. الان از ترمینال بهم زنگ زدن که کنسل شده. یعنی بچه اتوبوس خراب شد، میشه اتوبوسمون عوض کنم. دارم عقلم از دست میدم. خودم فکر کنم شاید این سفرم نمی‌ریم. برای دومین بار دارم میرم یه سفر تنهایی. این دفعه دارم میرم کاشان. برای فردا بلیط داشتم از شیراز به کاشان. الان از ترمینال بهم زنگ زدن که اون کنسل شد. منم الان مجبور شدم یه بلیط جدید بخرم از شیراز به اصفهان. بچه‌م از اصفهان به کاشان. فردا برم اصفهان، شب اصفهان بمونم بخوابم. فردا صبح از اصفهان راه بیفتم برم کاشان. لباسام زمستونیه. فکر کنم بچه‌م رو عوض کنم. آره دوباره یه چمدون جدید می‌گیرم. بزنید بریم. ساعت 6 رو کم ساعت 6 بلیط دارم و دیدم شده. یه تریم ما بونا نزنیم موتور رو. منم میرسم به نحوه جایی و این یکی اتوبوس هم از دست دادم. دیگه اگه این یکی هم از دست دادم دیگه فکر کنم باید نرم. 6 و 3 دقیقه است. 3 دقیقه است. 6 و 4 دقیقه است. تو ترافیک یه ساعت. هر اتوبوسی اون بر میمیرم اسم کنم اتوبوس من رو داره میره. ترمینال همینجاست ولی ما باید بریم این خیابون رو تا برای چی؟ از ما میخوام بزنم رو تو اون؟ میخواستم سوار اسنپ بشم داشتم فکر می‌کردم فقط کم دارم که با اسنپ دوستی بشم، ولی وقتی سوار اسنپ شدم فهمیدم که فقط کم داشتم که اسنپ تصادف کنه. محسن لارستانی گذاشته بود میرفت. بزن ببین دوتاش خیلی گرم بود. نفسم بالا نمیاد. اینجا هوا سردتره. سلام. شما بفرمایید. یه داشتین؟ بله. رسیدم. وای هنوز کشم در نبردن. یه تخت میز و صندلی و یخچال و خدا رو شکر دستشوی همون داریم. این چیه؟ سرس خوابه؟ برم تو. گشنمه و باید عجله کنم برم اون جایی که میخوام امروز ببینم به خاطر اینکه تعطیل نکنم و شب 5 دیگه تاریک میشه. امروز زود برم. حیاط خیلی خوشگل بود. حالا بعد بیرون رو بهتون کامل نشون میدم ولی خیلی ناز بود. تو برق نیست یخچال هنوز. خستم. اگه بدونید من دیشب تا الان چه چیزایی سرم اومده دوست دارم که براتون تعریف کنم، اما حس میکنم اول باید
برم ناهارگیر بیارم. به سرم درد میکنه، دردم. فکر کنم نیاز به چای دارم، نمیدونم. شایدم فقط چای میخوام ولی گشنمه واقعا. نرو نیستم. اولین جایی که میخوام برم تپه سیال که نزدیکش یه رستوران پیدا کردم که نهار بخورم بعد بریم. هر جا دیدم غذاش بیرون بر بود دیگه. یه جای غذا گرفتم، دارم میرم سمت اونجا. هر جا ببینم جا هست میشینم نهارام میخورم. جا پیدا کردم. خب من نشستم بالاخره. ساعت گربه خدا بیاد به حیونا غذا ندیم. بهشون غذا میدیم بعد فکر میکنن که آدم مسئول غذا دادن به اونا. هر آدمی میخواد غذا بخوره بهش نزدیک میشن. اصلا حیونا نباید غذای آدم رو بخورن. من الان نزدیکم به تپه سیال. نهارم بخورم میرم اونجا. دیشب ساعت 4 رو کم نیاییم. دیشب ساعت 4 رو کم اینا خوابیدم. ساعت 8 و نیم ساعت گذاشته بودم که در اصل ساعت نذاشته بودم. ساعتم واسه 2 روز دیگه گذاشته. اصلا روزش رو چک نکردم. همینجوری ساعت از قبل داشتم دادمش که باز شه، نگو مال یه روز دیگه از هفته بود. بعد من ساعت 8 و 10 دقیقه اینا چه دود بخاری بلند شد. پیاز پخت هنگایی من پیاز پخته ساعت 8 مثلا 40 دقیقه اینا بیدار شدم. بعد یهو گفتم واسه چرا ساعتم زنگ نزد، بعد رفتم ساعتمو چک کردم. بعد یادم اومد نه ساعت تو برای 8 و 45 دقیقه گذاشته بودی. همینجوری گول زدم خودم. بعد یکم سعی کردم بخوابم. بعد یهو به مغزم اومد چجوری می‌خواستی 8 و 45 دقیقه بیدار شی و به کارات برسی. و فهمیدم که نه خواب بودم. بعد دیگه پشیدم گربه گاویه. میخوام با آرامش غذام با هر لقمه اولم نخوردم. سمجه خلاصه که دیگه پا شدم تون آماده شدم و اینا. الان ساعت 2. اینو بخورم سعی میکنم تا قبل از 5 به کجا رو برم. بعدش دیگه برم خونه. امروز میخوام یه استراحت حسابی بکنم چون خیلی خستم. دیشب تو اتوبوس دیروز تو اتوبوس پام نبود. دیشب هم گفتم یا من 4 ساعت خوابیدم، 4-5 ساعت خوابیدم. صبحم دوباره تو اتوبوس پام نبود. آدم خیلی خستم. قاشقمو گم کردم. گمش کردم. نگاه لقمم سر جاشه. دقیقا شکل قاشق نداره. کوش من اینجا نشسته بودم داشتم میخوردم. بعد گربه اومد و من پا شدم. کوش الان نیفتاده هیچ جا نیست. یعنی چی؟ ممکنه
زمینم نیست. چی؟ جاش هست. وا تو جیبم گشتم. باور کنید فکر کردم جن زده شدم. یعنی دیگه واقعا از این سفر اگه جن زده می شدم تعجب نمی کردم. یعنی میپذیرفتمش. دارم عقلم از دست میدم. خیلی از غذا اضافه اومد. حالا باید با خودم ببرمش. یعنی میخوام خودم ببرمش برای شام. حالا دارم پیاده میرم سمت تپه سیاه. نوشته برای بلیط به نمایشگاه مراجعه کن. چرا اینا بزرگن؟ تو عکس فکر میکردم کوچیکن. این فقط یه خمره عادی نیست، این یه گور خمره است. وای خدای من. زمان این گور خمره برمیگرده به دوران پارتی یا اشکانی و از نخستین مدارکیه که توی اینجا انسان حضور داشته. این یکیش رو مرمت کردم برای اینکه ببینیم. در کل تپه سیالک قدیمی ترین تمدن در ایران میانی بوده. اینجا یه سری اسکلت هست. چقدر کوچیکه این. فکر کنم بچه باشه. اوی اصلا دارم نمیخواد وقتی مردم دور اسکلتم شیشه بزنم و به همه نشونش بدم. به هر حال نوشته که احتمالاً چیزی که باعث شده که این روستا یا حالا یک روستایی خراب شه زلزله بوده، چون یه سری ترک پیدا کردن اینجا. و این هم مهمترین و مشهورترین اثریه که داخل این تپه هست، سازه بزرگ خشتی سیالک. در مورد اینکه این مال چه زمانی بوده یا حتی کاربردش چی بوده باستانشناسان به یک توافقی نرسیدن. بعضیا معتقدن که اینجا مال حدود 5300 سال پیش بوده و بعضیا معتقدن که مال 2800 سال پیش بوده. برای اینکه بهتر بتونید درک کنید که اینجا چقدر قدیمیه باید اینطور بگم که میلاد مسیح 2025 سال پیشه و تخت جمشید برای مثال 2800 سال پیش ساخته شده. اینجا مال 8000 سال پیشه، یعنی از 8000 سال پیش شروع شده تا حدود 3000 سال پیش. در دوره‌های مختلفی داخل این دشت زندگی کردن انسان‌ها. تقریبا اولین تمدنیه که دیده شده که آدما از غارنشینی به دشت نشینی رو آوردن توی این قسمت فلات ایران و به جای غار ترجیح دادن که اینجا زندگی کنن و شروع کردن به خونه ساختن با برگ و درخت و بعد هم اولین سفال هاشون رو ساختن که داخل موزه حالا میبینیشون. یعنی این داخل چی بوده؟ شهر بوده؟ ما نمیتونیم بریم داخل شهر دیگه. این چیزایی که شبیه فاضلابن بعدن ساخته شده دیگه ها؟ فکر میکنم که مال اون زمان بوده باشه. این پله هاش چرا پله نیست؟ نگاش کنین در از سطح شیبدار بود. بالاش خرابه. آمدیم بالای بالا اینجا. این قسمت رو ببینید خیلی خوشگل، شبیه ظرفای سفاله دفرم است. اینجا بر اساس زمانی به بخش‌های مختلفی تقسیم شده که اینجوری اسم گذاری شده به عنوان سیالک 1 سیالک 2. یعنی اینجا رو چی میتونه باشه؟ اینجا نوشته چی؟ رومن
گیرشمن. الان متوجه شدم رومن گیرشمن اسم یک فرده. اینجا کارگاه اون بوده که در سال 1312 تصمیم گرفتن که بیان اینجا کاوش انجام بدن. این کارگاه رو ساختن برای کاوش و بعد شروع کردن و خیلی از مکانها و لایه‌ها و شهرها رو پیدا کردن و این جوری که 3 لایه رفتن زیر زمین. فاصله ای که نشون میده 1700 ساله. بخش بازدید اینجا دیگه تموم میشه و برمیگردیم همون بخشی که گشته بودیم. اینجا یه بخشی هست اما نمیدونم چیه، راه نداره بریم. توی ساختمون ورودی موزه بود، یه سری وسایل به نمایش گذاشته بودن و همینطوری گفتن یه فیلمی نمایش داده میشه، بریم اونجا. شاید اینجا مثل بعضی از مکانهای تاریخی اونقدر برای ما چیز زیادی برای دیدن نداشته باشه، اما این رو باید فراموش کنیم که ارزش اینجا به قدیمی بودنشه. یعنی اینکه 8000 سال پیش اینجا تمدن وجود داشته، این خودش به اندازه کافیه و اینکه باستانشناسان تونستن اینو متوجه بشن ما میپذیریمش. یعنی اینجا داشتن زندگی میکردن 8000 سال پیش، این خودش اطلاعات کافیه و اینکه میتونم اینجا قدم بزنم، اینجاها رو ببینم و به آدمایی فکر کنم که اون موقع اینجا زندگی میکردن، چجوری رفتار میکردن، چجوری ارتباط برقرار میکردن، چیا میخوردن. اینا خیلی لذت بخشه و کافیه. دوره اول دوم تپه شمالی بوده. تپه شمالی ما قدیمی‌تر از تپه جنوبیه. 2 دوره تپه شمالی بودن، 4 دوره تپه جنوبی زندگی کردن. شما توی شیراز تمدن 2500 ساله درسته؟ تخت جمشید دیگه. اینجا تمدنش برمیگرده به 8000 خیلی قدیمیه. من خودم اتفاقا داشتم مقایسه می‌کردم، همین چند روز پیش رفتم تخت جمشید، بعدش فکر کردم که اون 2800 سال پیش بوده، اینجا 8000 سال پیش. خیلی تفاوت بینشون. اولین پیرسینگ تاریخ. از ظروف سوقایی بسیار حامی مناطق فلات ایران از شرق تا غرب و از شمال تا جنوب گسترش شد. گیرشمن با کاوش در 2 گورستان الف و ر در ایران احتمالاً در حدود 3500 سال پیش مردم در مناطق شرق و جنوب شرق دریای به سمت مرکز ایران آورده و آنها همان اقوام هند و اروپای زبان هستند که میانخان اقوام ایرانی قدیم مانند مادها و پارسا شدند. ما الان پشت باغفه این 2 تپه داریم، تپه‌های چفتارخون و تپه‌های شورابه بهش میگن. زمانی که شهرنظاری به کاوش کنه ابزارهای سنگی پیدا میکنه که این ابزارهای سنگی انسان‌های نخستین برای شکار استفاده میکردن که این ابزارها مورد آزمایش قرار داده. مردم بوده 45000 سال پیش بوده. تا حتی تا 100,000 هم داریم اینجا. و بعد انسانی که اینجا یک جا نشین میشه شده به دامپروری سفالگری یه پیشینه تاریخی هم داشته که اونجا داره چیز شده. آثارش داره اینجا. اون تپه هم قابل بازدیده؟ نه بازدید نیست. متاسفانه خود کاشان با چی بگم اون کمکاری کردن. مستنده خیلی اطلاعات جالبی هم داد. مثلا گفت که اولین کسایی بودن توی این تپه که با مس شروع کردن و کار فلزی انجام دادن. در قدیم قبل از انقلاب دور اینجا سیم خارده بوده و نگهبان داشته که کسی نیاد داخل، اما بعداً که تصمیم گرفته میشه که کشاورزی افزایش پیدا کنه مردم میان تا لبه های اینجا شروع میکنن به کشاورزی و دیگه اینجا رو به دست فرمایشی میسپارن. این ظرف های سفالی رو میان به صورت غیر قانونی از اینجا کاوش میکنن، بعد میان داخل بازار سیاه میفروشن، خیلی عادی.
بعد اینا میره تا فرانسه. وقتی میرسه به فرانسه مسئول موزه لوور اینو میبینه و میگه که بریم ببینیم تو ایران اینا کجا پیدا شده. بعد دیگه با تحقیقات که انجام میدن کسایی رو میفرستن ایران. در آخر سال 1110 کاوش‌ها شروع میشه با همون آقای که اسمشو گفتم قبلا، میاد شروع میکنه. بعد دیگه سال 80 بوده فکر کنم که کاوشگرای ایرانی هم شروع میکنن به کاوش کردن و تکمیل میکنن تحقیقات رو. اما گفتن اینجا هنوز هم به ثبت ملی نرسیده متاسفانه. من میرم سر کوچه که اسنپ گیرم بیاد برم باغ فین. خیلی خستم، یعنی واقعا سرم داره منفجر میشه. اما خب حیفم هم میاد که روزمو بسوزونم، برای همین اونم میرم بدم کرد. این باغ من یاد شیراز میندازه، یه ذره شبیه باغ ارمه، یه ذره شبیه باغ دلگشا. ساختمونه ولی فکر کنم برای بود موزه این سمت، همین من دارم این سمتی اومدم ببینم موزه کجاست. تا اطلاع سندی موزه تعطیله. نه اینجا آتیش روشن کردن که آبو گرم کنن.
سر به این اتاق لباس پوشیدن. اگه میتونستم یکم نشستم تو فضای باغ، اما سردمه، سرم درد نکنه، نیاز به چای دارم، قرار استراحت کنم. روزای دیگه سعی میکنم بیشتر لذت ببرم. امروز خیلی خسته بودم، خیلی فضای سرسبز و قشنگی داره. نگاه انگوشتم چه رنگی شده، حسشون نمیکنم. من برگشتم. ماسک چرا؟ رسیدم. ساعت تقریبا 5 فکر کنم، 5 و 20 دقیقه است. به خاطر اینکه هوا زود تاریک میشه باید خیلی زود برگردم. ولی خب هوا بالاخره سردم هست. الان من سرخ شدم، آبجوش ریختم، چای میکنم. الان یه عالمه کار دارم. این چیه؟ ولاگی که برای هفته قبل گذاشتم، ولاگ تخت جمشید کپی رایت خورده. حالا نمیدونم الان که شما دارید اینو میبینید من دیگه اونو گذاشتم یا نه، چون شاید نتونم بذارمش، بخاطر اینکه دیگه فقط نسخه ادیت شده شو دارم و نمیتونم آهنگاشو عوض کنم و از تو گوشیم فیلماشو پاک کردم. به خاطر همین نمیتونم به راحتی دوباره ادیتش کنم، یعنی باید یه بار از اول کلا دوباره ادیتش کنم. به خاطر همین فکر نمیکنم اینجا فرصت کنم چنین کارو بکنم. اصلا ندارم فیلم رو ریختم تو هارد اومدن، حافظه گوشیمو خالی کردم. خلاصه که امیدوارم که بتونم مشکلش رو حل کنم و کپی رایت برداشته بشه، چون اصلا داغ خیلی خوب. من بیشتر از همه میدونستم دستام یخ میکنه، اصلا بدنم سردش نمیشه، کلا دست و پام یخ میکنه. حالا من باید بشینم سعی کنم اونو درست کنم، تامنیلش رو درست کنم و این چیزاشو انجام بدم، چون ویدیو فکرم یا یکم دیگه پابلیک میشه یا پابلیک شده و از دیروز اسکیجولش کرده بودم که امروز از پابلیک بشه. خلاصه که یه سری کار دارم انجام بدم و اصلا فکر نمیکنم که امشب بیکار شم. حالا شبای دیگه شاید حوصله‌ام سر بره، اونم باز فکر نکنم، ولی امشب اصلا. فعلا من میرم. باز این چیزی بود فیلم می‌بینم. یه سری کار با اینترنت دارم ولی داخل اتاق اینترنت نیست، حتی آنتنم نیست تقریبا. خاطر همین اومدم بیرون تو حیاط نشستم حلشون کنم برگردم. جورابامو گذاشتم گرم شه تو مدتی که بیرون نشستم. جوراب پشمی. ساعت شد 9:30. واقعا استراحت کردم و واقعا به این زمان نیاز داشتم. زمان خوبی گذروندم. نشستم بعد از اینکه سعی کردم کارم انجام بدم که موفق هم نشدم. یکم فیلم دیدم، شام خوردم، همون ناهاری که اضافه اومده بود و بازم تموم نشد و دیگه نمیدونم چیکارش کنم. حیفم از انسانش دور اضافه شد. خیلی شروع سفرم خیلی پرچالش بود. اول که اتوبوس کنسل شد، بعد داشتم به اتوبوس نمیرسیدم. بعد تو راه که داشتم میرفتم سمت ترمینال برگشتم ولی گفتم که من الان فقط میخوام برسم به اتوبوس. اگه برسم به اتوبوس دیگه همه چی قراره آروم پیش بره. ولی بعدش دیگه هیچی آروم پیش نرفت. بعدش یه سری پیام گرفتم که اعصابم خورد کرد. بعدش اونجا که واسه شام بخوریم یه سگ بود، پس من نتونستم فیلم بگیرم و صحبت کنم باهاتون و از هیچی نتونستم فیلم بگیرم و بعدش اتوبوس خراب شد. من شدم اتوبوسمون عوض کنیم. وقتی اتوبوسمون عوض کردیم صندلی من نمیخواد، پس من کلی مدت برشتم بشینم. بعد شب که رفتم رسیدم به اصفهان، اون اسنپو سوار شدم که این جت داشت رانندگی میکرد و اینجا بودم که واقعا آدم نمیتونه تصمیم بگیره که
اگر که این اتفاق بیفته همه چی خوبه، نه نیست. شروع سفرم خیلی پرچالش بود واقعا. از ته دلم امیدوارم که همه چالش ها جمع شده بوده برای اون تایم، الان دیگه هیچ چالشی نمونده باشه. دوست دارم امشب بخوابم، حسابی خستگی در کنم و فردا که از خواب بیدار میشم یه روز خیلی زیبا بگذرونم و دیگه هیچ خبری از هیچ چالشی نباشه. نمیدونم، با خودم فکر کردم شاید این سفرم نفرین شده است که همش داره یه سری اتفاقات میفته، ولی دوست ندارم اینجوری فکر کنم. میخوام مثبت بهش نگاه کنم. امروز سخت بود، دیشبم همینطور، اما فردا یه روز جدیده. من اینجا این قسمت رو تموم میکنم. فردا رو توی بلاگ بعدی میتونید ببینید. من الان میرم مسواک بزنم، میام میخوابم. ساعت 9:30، دلم میخواد 10 ساعت بخوابم. میشه 7:30. خوبه، میتونم 10 ساعت بخوابم. بعد صبح میشم، صبحونم رو اینجا میخورم و یه عالمه جای قشنگ دیگه قرار بریم. خواهش میکنم اگه ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید. اگه که دوست دارید ولاگ‌های بعدی ببینید کانال رو سابسکرایب کنید. ممنونم که حمایت میکنید ازم. منتظر ولاگ بعدی باشین. خدا نگهدار.